اینجا روستای سردابه است. ما اردبیلیم، به روز سوم سفر خوش اومدیم. که داری تعریف میکنی روز چهارم سفره، نه روز سوم. یعنی چی؟ ببین ما روز دوم سفرمون گیلان خواهیم. خب چجوری روز سوم اردبیل بیدار شدی؟ یه روز جای انداختی دیگه. خب پس من اصلا روز سوم تعریف نکردم. خب روز سوم اصلا کجا بودیم؟ چیکار کردیم؟ روز سوم سفر حوالی رشت از خواب بیدار شدیم. بالاخره از اقامتگاه دل کندیم و راهی استان اردبیل شدیم. از خلخال اردبیل گذشتیم و برای رسیدن به اقامتگاه جدیدمون وارد جاده‌ای شدیم که سر تا سرش با طلایای گندم پوشیده شده بود. خب رسیدیم، مثل اینکه اینجاست اقامتگاهمون. ببین داخلش چه شکلیه. ایوا چقدر باحاله. کرسی داریم. گوشت خلال زرده تخم مرغ، پیاز داغم فکر کنم داره. ما تصمیم گرفتیم بریم استراحت نکنیم، بریم آبشاری که نزدیکه ببینیم. رسیدیم به ورودی آبشار. از اینجا دیگه ما پیاده بریم اونجا، آدم‌ها دارن میرن. اصلا یکم عجیبه که همین که می‌خواستیم بریم بهمون گفتن مراقب باشین. هم یه ماشینی نگه داشت گفت مهمونی نرین. نمیدونم والا چرا، ولی خب پر خانواده است. ما هم تصمیم گرفتیم بریم. حالا حداقل یکم بریم، اگه دیدیم شرایط مناسب نیست برمیگردیم. آخرم نفهمیدیم چرا گفت نریم، ولی خوبه که اومدیم. آبشارش خیلی آب نداره ولی این جلبکاش و اینا بامزه است. برمیگردیم. برنامه‌مون اینه که اگه بشه تا اینجا تو مسیر تا قبل از اردبیل 4-5 تا روستا، یعنی پنجمیش فکر میکنم همین وکیل آبادی که الان ما هستیم، یه چند تا دیگه بود. بعد حالا جدا اینکه خود روستای کم با مزن، تو مسیر پر گندمزار بود. بعد همش داشتن برداشت میکردن و نمیدونم سوار تراکتور میکردن میبردن. خیلی بامزه بود. حالا احتمالا بریم یه کمی روستا هم بچرخیم چون کار دیگه نمیشه کرد. بعد یه دونه آب گرم کنارمونه، شاید یه وقت آب گرمم بریم، راستش نمیدونم. یه چیز دیگه از اینجا معلوم نیست، برم پایین نشون بدم. فهمیدم که ما در دامنه های سبلان هستیم و فکر کنم واقعا پارسال همین موقع بود که سبلان بودم اگه درست یادم باشه. بعد خیلی حس قشنگ بود. حالا اگه بتونم نصف شب ساعت بزنم پاشم میشم از آسمان شبش رو فکر می‌کنم خیلی هوا صاف و بازه بشه عکس گرفت. اگه بتونم نصف شب بیدار شم میرم یکم در دامنه سبلان با گوشی حداقل عکس میگیرم. توی جاده داشتیم میرفتیم، اینجا دیدیم یه خانم آقا دارن کار میکنن. بعد خیلی دلمون می‌خواست بریم توی یه زمین. حالا می‌خوایم بریم ببینیم میذارن بریم پیششون یا نه. قشنگ بود اون پایین. بعد یک بوی عطر عجیبی هم میدادن. اصلا خیلی حس جذابی بودم وسط اون همه شاخه طلایی. خب من رفتم دقیقا نگاه کردم، دیدم پارسال همچین روزی همچین شبی پای کوه سبلان خوابیدم که فرداش برم صعود کنم. بعد خیلی اتفاقی دقیقا امسال همین تاریخ دارم میرم در دامنه سبلان. اینقدر خوشحالم، اینقدر سوق زدم. سبلان وای. اونم چادر عشایری شونه که اگه بشه میریم ببینیم. قبل رفتن دیگه داریم کارامونو میکنیم، صبحونه بخوریم زودتر راه بیفتیم بریم، چون یه چند تا پلن A و B و C داریم و زودتر بریم ببینیم کدومش رو میتونیم اعمال کنیم. میخوام این تور رو ببینم.
بله. راه افتادیم به سمت شیروان درسی. اگه بشه پیمایشش کنیم، اگرم نشه که دیگه میریم مشکین شهر. وای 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 خیلی به نظر دره جذابیه. وای حیف که هماهنگ نکردیم با لیدر بریم توش. حیف شد. ما تمام مدت فکر می‌کردیم که میتونیم بریم خودمون. بعد پرسجو که کردیم، هم دیشب آخر شب هم امروز صبح، فهمیدیم که دره رو باید با لیدر بریم و اینکه حیوان داره. حالا جدای مسیر پیدا کردن حیوان داره که خرس و این چیزا که نمیتونیم تنها بریم. خیلی دلم سوخت. یعنی انقدر حس عجیبی دارم الان میتونم بشم این وسط زار زار گریه کنم، به خاطر اینکه نمیدونم یه حس عجیبیه برام. این که دقیقا پارسال فکرم همین ساعت ها دقیقا رو قله بودم، بعد الان خیلی اتفاقی امروزم اینجا یه حس خیلی حس عجیبیه برام. و اینکه خب من سوالان خیلی دوست دارم، خیلی، و اصلا خیلی حس عجیبیه. رسیدیم پیش عشایر شاه سبن، پای کوه سبلانیم الان. بعد میخوایم بریم چادراشون رو ببینیم، چون چادرهای گرد خاصی دارن، روش نمدیه، متفاوته با چیزایی که مثلا سمت بختیاریا دیده بودم. خیلی خوشگله. از پیش عشایر اومدیم پایین. مقصد بعدیمون شهر یریه. بعد از اونم میریم مشکین شهر. حالا توی مسیر باز گفتیم هر جایی که به نظر قشنگ بود و میشد شیروان درسی رو دید بیایم وایسیم. الان میخوایم بریم اون سر، اگه بشه یکم دره رو ببینیم. واقعا خیلی دره جذابیه، ولی خب از هر کی میپرسیم میگن که اصلا دره نیست که خودتون بریم. ای بابا، ولی واقعا همش داشتم فکر میکردم چه خوبه که آدم با چادر و اینا بیاد بمونه شب تو دره. بعد پیش عشایرم که رفتیم داشتم این فکر میکردم که کاش آخه ما لحظه آخر تصمیم گرفتیم چادر نیاریم. یعنی الان کیسه خواب همه چی همراه مونه، فقط چادر رو نمیدونم چرا بر نداشتیم. گفتیم ما که احتمالاً جایی نمیریم چادر بزنیم، اشتباه کردیم. و اینا امشب میتونستیم پیش عشایر بمونیم. خیلی خونگرم و دوست داشتنی بودن. چند نفر دیگه هم کنارشون چادر زده بودن. میشد که امشب اونجا بمونیم پای قله جذاب. ولی حالا ادامه برنامه‌مون رو پیش میبریم دیگه. اومدیم به سمت محوطه باستان شهر یری. 1 کیلومتر مونده. جاده رو از جاده اصلی بسته بودن، ما اومدیم از یه جای دیگه اومدیم تو، ولی فکر کنم مسیرش همینه، چون همینطور 1 کیلومتر تابلو هم داره و روی مپ هم که چک کردیم احتمالاً همینه مسیرش. محوطه باستانی یری یکی از جایی بود که من خیلی دلم میخواست ببینم تو این سفر، به خاطر حالا سنگایی که اینجا هست. حالا الان میبینیم این زیر سنگا رو میبینیم. اینجاست. راستش توقع نداشتم اینجوری رو هم ریخته باشنشون. هیچ کس هم نیست که من سوال بپرسم، چون من یه سری عکس از اینا دیدم که توی فضای باز بود، یعنی اینجوری توی محوطه نبود. دیشب برای ما توی اقامتگاه داشتن میگفتن که اینا در واقع انگار هر کدومشون مجسمه یکی از آدم‌هاییه که توی حالا این محدوده زندگی میکردن. دهن ندارن به غیر از اون حالا سخنرانشون، اون موبدشون،
که حالا تعبیرهای مختلفی میشه، مثلا این که به خاطر اینه که مثلا بعد از مرگ خاموش میشن، چیزای این تیپی. بعد یه چیزی مثل شمشیر دارن که نشون میده که حالا موقع آهن پیدا کرده بودن. چیزی که ما خوندیم اینجا یه محله خیلی بزرگی بوده که مثلا قلعه داشته، چیزای مختلف داشته که من نمیدونم الان اونا از بین رفته یا جاییه که ما پیدا نکردیم. حالا توی این جاده‌ای که اومدیم دیدم نوشته بود تهش یه قلعه است، لای بشه اونم میبینیم، ولی یکم ناامید شدم. از اون محوطه باستانیه که اومدیم بیرون قرار نرفتیم چون فهمیدیم مسیرش پیاده است، توی همونجاست، بی خیال شدیم. بعد توی همون روستاشون از چند نفر پرسیدیم که ما می‌خوایم بریم اینجا کباب بخوریم، کجا بریم؟ گفتن بریم رستوران فخرآباد، هر جا بریم خوبه و گوشت تازه رو کباب می‌کنن. دیگه الان اومدیم یه جا پیدا کردیم اینجا بشینیم غذا بخوریم. تو اینجا آروم. ما رفتیم برای رانده دوم، امیدوارم به رانده سوم کشیده بشه. ترکیب بهشتی گوشت و دنبه. از کبابی زدیم بیرون به سمت مشکین شهر. امیدواریم که تو اون محوطه گردشگریش که پل و ایناست یه آلاچیقی یه چیزی پیدا بشه، یکم چرت بزنیم، باشیم یه چایی بخوریم، بعد بریم رو پل، چون خیلی گرمه اصلا تحمل ناپذیره. ما یه چرت مرغوبی زدیم، چای خوردیم، بعد کلی مجبور شدیم برنامه‌مون رو عوض کنیم چون بومیردیایی که می‌خواستیم جا نداشتم بالاخره، ولی جا پیدا کردیم برای امشب و برنامه‌مون اوکی کردیم. حالا می‌خوایم پل رو ببینیم و بریم تو شهر، یکی دو جا رو ببینیم، سریع بریم سمت نمین. این پلو رد کردیم، حالا داریم میریم سمت پل چوبی. خب این یکم این که معلقیش بیشتر رو تکون میخوره خب باحال‌تره، بازم شاید ارتفاعش بیشتر بود. آره ترسش بیشتر. فقط همین یخ در بهشت و شربت و بستنی میچسبه، یعنی مثل آب رو آتیشه. تمام بریم برای مقصد بعدی. رسیدیم به مقصد بعدیمون توی مشکین شهر. دیگه فکر میکنم اینو بریم دیگه تمام.